درود میفرستم خدمت همه شما عزیزان و همراهان. اینجا کانال راز، من فراز هستم و با افتخار باید بگم که کارگردان خداونده. امیدوارم هر کجا این دنیای خاکی تو هر ساعت از شبانه روز که هستی حالی خوب و دلی پر امید داشته باشی و همه چی باب میلت باشه. باید بدونی که توی دنیای پرشتاب امروز همه ما به دنبال راهی برای یافتن آرامش و پاسخ به سوالهای ذهنمون هستیم. یکی از راههایی که از دیرباز مورد توجه ما ایرانی‌ها بوده فال حافظه. با من همراه باش تا با هم به دنیای شعر و عرفان حافظ بخوایم سفر کنیم. شاید برات جالب باشه که بدونی فال حافظ تنها یک سرگرمی نیست، واقعا یک سنت دیرینه است که ریشه در فرهنگ و ادبیات ما داره. توی این ویدیو قصد دارم به بررسی رموز و اسرار فال حافظ بپردازیم. امروز میخوایم با هم یکی از زیباترین غزلهای حافظ رو تفسیر کنیم، غزلی که شاید بتونه پاسخ یک سری از سوالهای ذهن تو بده. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب اگر نیت کردی و آماده ای بشنویم غزل امروزو. روزگاری شد که در میخانه خدمت می کنم، در لباس فقر کار اهل دولت می کنم. تا کی اندر دام وصل آرم تذروی خوشخرام، در کمینم و انتظار وقت فرصت می کنم. واعظ ما بوی حق نشنید، بشنو کین سخن در حضورش نیز می گویم، نه غیبت می کنم. با صبا افتان و خیزان می روم تا کوی دوست و از رفیقان ره استمداد همت می کنم. خاک کویت زحمت ما بر نتابد بیش از این، لطف ها کردی بتا تخفیف زحمت می کنم. زلف دلبر دام راه و غمزه اش تیر بلاست، یاد دار ای دل که چندینت نصیحت می کنم. دیده بدبین بپوشان ای کریم عیب پوش، زین دلیری ها که من در کنج خلوت می کنم. حافظم در مجلسی دردی کشم در محفلی، بنگر این شوخی که چون با خلق صنعت می کنم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این 8 بیتی از لسان الغیب حافظ شیرازی. در رابطه با این غزل در ابتدا اینو بگم که این غزل دو پهلوه، یه سری برداشتی عرفانی و یه سری دیگه برداشتی غیر عرفانی دارن. اونایی که طرفدار برداشت مادی هستن میگن که این غزل بعد از سفر تبعیدگونه حافظ به شهر یزد و این غزل رو برای شاه شجاع سروده. برخی دیگر از دوستانم بر این باور هستن که این غزل حالی عرفانی داره و حافظ این غزل برای مبارزه با خودپسندی سروده و در اون خودش رو به صورت گناهکار داره نشون میده. و البته که حافظ با تصویرسازی های زیبا مفاهیمی عمیق درباره عشق، عرفان، تلاش و صبر رو داره منتقل میکنه تو این غزل و داره تلاش و کوشش رو داره به نوعی نشون میده و این تلاش و کوشش رو با خدمت کردن در میخونه ها تشبیه میکنه. این تصویر سازی نشون میده که شاعر برای رسیدن به خواسته هاش از هیچ تلاشی فروگذار نیست
و زمانی که صحبت از صبر و انتظار میکنیم توی این غزل، حافظ برای نشون دادن انتظار و اون مقام صبر برای رسیدن به معشوق خودش میگه به دام عشق گرفتار شدن و این نشون میده که رسیدن به هدف نیازمند صبر و شکیباییه و مفاهیم عشق و عرفان به هم آمیخته شده تو این غزل. حافظ از عشق به معشوق سخن میگه و در عین حال به دنبال شناخت حقایق هستیه و زمانی که در مقام انتقاد برمیاد نشون میده که مخالف اون ظاهرسازیه و در واقع یک سبکی از رندی خودشو داره نشون میده که در عین حال که گناهکار داره خودشو معرفی میکنه ولی داره میگه این درست نیست. در واقع انگار داره به در میگه که دیوار بشنوه. توی بیت اولش که میگه روزگاری شد که در میخانه خدمت میکنم، در لباس فقر کار اهل دولت میکنم. برای رسیدن به مقصود خود تلاش های زیادی میکنم و حتی حاضرم در ظاهر فقیر هم به نظر بیام. تا که اندر دام وصل آرم تزروی خوشخرام، در کمینم و انتظار وقت فرصت میکنم. میگه توی کمینگاه منتظر فرصت مناسب نشستم تا ببینم به چه وقت میتونم معشوقمو به دام وصال گرفتار کنم. واعظ ما بوی حق نشنید، بشنو کین سخن در حضورش نیز میگویم، نه غیبت میکنم. میگه اون کسی که امروز در مقام نصیحت کننده ما هست، اون زاهدی که امروز 1000 تا حرف برای ما داره بزنه، خودش بوی از حقیقت و راستی به مشامش نرسیده و میگه این سخن منو قبول کن، فکر نکن دارم غیبت میکنم، من جلوشم این حرفو میزنم و از کسی و چیزی ترسی ندارم. با صبا افتان و خیزان میروم تا کوی دوست و از رفیقان ره استمداد همت میکنم. میگه مثل باد صبا با زحمت و ناتوانی خودم رو تا دیار دوست میکشونم و از دوستان و همراهان و همسفران خودم همت و یاری طلب میکنم. و گفتیم همیشه زمانی که صحبت از باد صبا و نسیم صبا میشه، همون پیغام رسونی که بین حافظ و معشوق پیغامو میبرد و میآورده و خیلی هنرمندانه به رقص آواز میکنه و اینو میگه و به نوعی داره از من و توی مخاطب داره دلبری میکنه. تو فقط تصویر سازی کن توی ذهنت این بیتو که خاک کویت زحمت ما بر نتابد بیش از این، لطف ها کردی بتا تخفیف زحمت میکنم. میگه محبوبم خاک کوی و آستانه درگاه تو بیشتر از این دیگه تاب و تحمل زحمت منو نداره، من میخوام رفع زحمت کنم. خیلی سر کویت نشستم که بخوام تو رو ببینم، لطف زیاد کردی که اجازه دادی من اینجا حضور داشته باشم، ولی دیگه باید رخت رفتن رو بپوشم. زلف دلبر دام ره و غمزه اش تیر بلاست، یاد داره ای دل که چندینت نصیحت میکنم. میگه اون گیسو زلف یار محبوب من تله و دامی که سر راه من قرار گرفته. ای دل ببین چند بار دارم بهت میگم، ببین هی دارم نصیحتت میکنم و تو گوش نمیدی و داری کار خودتو میکنی. دیده بدبین بپوشان ای کریم ای پوش، زین دلیری ها که من در کنج خلوت میکنم. میگه بزرگوار از معایب من بگذر، این گستاخی ها و ناملایماتی که دارم و بهش توجه نکن. اون حرفایی که من توی گوشه تنهایی خودم میزنم و فراموش کن.
و در بیت 8 و بیت آخره که میگه حافظم در مجلسی دردی کشم در محفلی، بنگر این شوخی که چو با خلق صنعت میکنم. میگه توی یک مجلس من حافظ و قاری قرآنم و توی مجلس دیگر دردی نوشی بی‌پروا هستم. گستاخی‌های منو تماشا کن که چجوری با ظاهر سازی دارم مردمو فریب میدم. و این در واقع منظورش کس دیگه و داره به خودش تشبیه میکنه. و بریم ببینیم چی برای امروز من و تو داره. همونجوری که در ابتدای پیامم گفتم، صحبت از صبر کرده، صحبت از شکیبایی کرده. پیام میخواد بگه که مدت زیادیه که قصد و انجام هدف و کاری رو در سر داری و برای انجام اون داری مقدمه چینی میکنی که به اون هدف بزرگت برسی. در واقع برای رسیدن به نیتت باید صبر کنی تا به تجربت اضافه بشه و توی این مسیر باید یک سری کارهایی رو انجام بدی و از یک سری از اصول مراقبت کنی. اولین چیزی که باید مراقبش باشی افکار خودته. ما خیلی زود خسته میشیم، ما خیلی زود به خاطر اینکه بی‌حوصله هستیم بازی رو به هم میزنیم و از ادامه راه پشیمون میشیم و هزار تا دلیل پیدا میکنیم برای اینکه نخواهیم مسیر رو ادامه بدیم. در واقع توی این راهی که هستی باید شاگردی کنی، توی این راهی که هستی باید صبر داشته باشی که پخته بشی. توی هر کاری که میخوای شروع کنی باید با عقل و اندیشه عمل کنی تا به اون نتیجه مطلوب برسی. نتیجه مطلوب بعضی موقعا فقط صبر کردنه. توی این راه دوستان خودتو بشناس تا بتونی موقعی که نیاز داری ازشون کمک و مدد بگیری. پیام خیلی واضح اینو میگه که اگر کسی در دایره رفاقتت هست که بهت اهمیت نمیده، میتونی اونو کنار بذاری و لازمه که یک سری از روابط تو مثل شاخ و برگ یک درخت که هرس میکنن هرس کنی. نیاز داری که یک برنامه ریزی جدید داشته باشی. به خدا توکل کن، ازش بخواه تا کمکت کنه. و این رو هم بگم که تفسیر فال حافظ بسته به شرایط فردی و نیتی که برای اشخاص هست متفاوته. اما به طور کلی باید بگم که این غزل 352 حافظ برای رسیدن به هدف میگه که باید تلاش کنی، صبور باشی و از موانع نترسی. و چقدر خوبه که توی این راه عشق و عرفان همراهت باشه. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا با من همراه بودی. من ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.